نامرئی شدن یا دیدن پشت دیوار شخصا دوتا از فانتزی‌های بچگیم بود. احتمال خیلی زیادی میدم که شما هم بهش فکر کرده باشین. اینکه مثلا میشه یه لباسی اختراع بشه که من بپوشم هیچکی منو نبینه، یا اینکه یه دستگاهی اختراع شه که به چشمم وصل کنم و بتونم باهاش پشت دیوارا رو ببینم. هرچند که خیلی جالب نیست و حریم خصوصی و اینا کلا لاکار میره، ولی خب در صورتی که برای مقاصد خیرخواهانه استفاده بشه و ما رو در نقش سوپرمن ببره که بتونیم به آدما کمک کنیم، میتونه جالب باشه دیگه. حالا بی خیال. اینکه این اتفاقا به صورت طبیعی نمیفته به خاطر این خاصیت نوره که بر خط راست حرکت میکنه. اگه شما به یه وسیله‌ای میتونستید نور رو خم کنید، میتونستید پشت دیوار رو ببینید، یا اینکه اگه میتونستید از خودتون برش گردونید، نامرئی میشدید. درود به همتون و ماچ به کلتون. رامون هستم با 0 به جای او. اینجا کوانتا ویژنه. خیلی خوش اومدین. خب همونطور که تو اول ویدیو گفتیم و از قدیما مشخص شده بود، نور بر خط راست حرکت میکنه. ما میتونیم این قضیه رو با یه آزمایش خیلی ساده بررسی کنیم. مثلا یه منبع نقطه‌ای نور اینجا بذاریم، روبروش صفحه‌ای رو قرار میدین که اون وسطش یه سوراخی ایجاد کردین و اون پشت یه صفحه دیگه‌ای که نمایشگر ماست. این پرتوها چون این شکلی حرکت میکنن، اینجا واسه ما یه نقطه یا لکه نور درست میکنن و بقیه صفحه دیگه تاریک دیده میشه. از طرف دیگه ما هر روز داریم نور خورشید رو میبینیم که از وسط خلا، یعنی از توی هیچی رد میشه و به ما میرسه. ما اگه بتونیم روی زمین هم خلا درست کنیم، یعنی مثلا یه ظرفی رو برداریم، داخلش رو با استفاده از یه وکیوم چیزی خالی کنیم از هوا و بگیریم جلوی یه لامپ، بازم نور لامپ رو از پشتش میبینیم. حرکت نور هیچ نیازی و هیچ ربطی به هوا یا هیچ ماده دیگه ای نداره. خب اینو ما الان خیلی ساده میگیم، ولی قدیما فیزیکدانا عادت کرده بودن که برای هر چیزی یه جوهر مادی در نظر بگیرن و وقتی میدیدن نور بدون نیاز به این جوهر مادی حرکت میکنه، کرکوپرشون میریخت، موهاشون سیخ میشد. در نتیجه اومده بودن یه ماده‌ای واسه خودشون تعریف کرده بودن به اسم اتر یا اسیر. یه چیز جالب دیگه ای که در مورد نور وجود داره شکست نوره. یه چیز فانی که ما توی استخر تجربهش میکنیم اینه که وقتی بیرون وایسادیم و رفیقمون اون تو در حال دوچرخه زدنه، کله‌ش و دستاش که از آب بیرونه انگار مستقیم به پاهاش وصله و این وسط بدنش حذف شده. این اگه سطح آب باشه، این رفیق ما که دستاش بیرون پاهاشون زیره، اینم چشم ما که داره نگاش میکنه. برای اینکه بتونیم جزئیات کارو نشون بدیم مجبور بودم این چشم رو خیلی بزرگ بکشم. پرتویی که از کلش میاد به چشم ما میرسه که اینجوری مستقیم میاد ما میبینیم. پرتویی که از پاش حرکت میکنه بیاد به چشم ما برسه، اینجا دچار شکست میشه و به چشم ما میرسه. ما پاش رو در امتداد این پرتو اینجا میبینیم. اینجوریه که کاریکاتور میشه. اوایل که فیزیکدانان نسبت به همه چیز نگرش مکانیکی داشتن و دنبال همون جوهر مادیه بودن، براشون سوال بود که چرا این اتفاق میفته؟ آیا در سطح بین دوتا ماده‌ای که با هم متفاوته غلظتاشون نیروی خاصی داره به ذرات نور وارد میشه؟ اگه به اینجور مباحث علاقه دارین و از نحوه بیان من راضی هستین، لطفاً ویدیو رو لایک کنین، کانال رو هم سابسکرایب کنید، زنگوله بغلش رو هم فعال کنید که ویدیوهای بعدی رو از دست ندین. ضمناً نظراتتون رو حتماً برام کامنت کنین. اولین کسی که خیلی جدی به این مسائل فکر کرد نیوتن بود. نیوتن اومد یه منشورهای غیر کروی ساخت به شکل‌های مختلف. اتاقش رو کاملاً تاریک کرد، یه پرتو از نور خورشید رو راه داد از پنجره بیاد داخل و منشور رو گذاشت جلوش. روی دیوار اتاقش یه طیف گسترده رنگین کمانی دید که از رنگ بنفش شروع میشد و تا رنگ قرمز میومد. فهمید که رنگین کمان هم احتمالاً در اثر همچین اتفاقی به وجود میاد و قطرات بارون دارن نقش همون منشوره رو اینجا ایفا میکنن. اگه اینو مثلا سطح منشور در نظر بگیریم و این پرتو نوری باشه که از خورشید داره میاد، اینجا به نسبت‌های مختلف دچار شکست میشه. این پرتو شامل همه این رنگ‌ها توی خودش بوده. اینا به مقدارهای مختلف دچار شکست شدن. اومد
فرض کرد که سطح منشور مثل سطح آب اینجا یه نیرویی داره به ذرات نور وارد میکنه که این نیروی مثلا برای نور بنفش خیلی کمه، برای نور قرمز خیلی زیاده و این وسط طیفی از مقدارهای مختلف نیرو داره به این رنگ‌ها وارد میشه. یه حرکت دیگه هم زد، اومد معکوس این کار رو هم انجام داد. یعنی منشور دیگه با یه فناوری برعکسی ساخت، این 7 تا رنگ رو به صورت معکوس بهش تابوند و از اونور نور سفید رو دریافت کرد. به این نتیجه رسید که ذرات نور تغییری نکردن، بلکه فقط اونجا قاطی همدیگه داشتن می اومدن و سفید دیده میشد و حالا اینجا از هم جدا شدن و داره رنگی دیده میشه. حالا فکر کنید یه روز خورشید خانم تصمیم بگیره که به جای نور سفید نور زرد بتابونه. خب این میتونه در اثر یه اتفاق شیمیایی باشه. الان نور سفیدی که از خورشید داره به ما میتابه به خاطر وجود عناصری که داخلش هستن تمام طیف رنگی رو داخل خودش داره و اصلا این رنگارنگ بودن دنیای ما به خاطر همون نور خورشیده. حالا فرض کنید که یه روز تمام عناصر دیگه خورشید حذف بشن و مثلا فقط سدیم باقی بمونه. اون وقت همه چیز دنیای اطراف ما یا به رنگ زرد دیده میشه یا سیاه یا یه طیفی بین اینا. واقعا دنیای حال به هم زنی میشه. حالا اگه به جای سدیم یک ماده دیگری رو در نظر بگیریم این رنگ عوض میشه. مثلا همه چی بنفش میشه یا همه چی آبی میشه یا قرمز یا زرد یا نارنجی. از اونجایی که فیزیکدان‌ها همیشه دوست داشتن همه چیز رو ساده کنن، این که برای هر رنگی باید یک ماده‌ای رو در نظر میگرفتن رفته بود رو مخشون. یه پدیده دیگه‌ای وجود داشت به اسم بازتاب. اگه اینو مثلا یه آینه در نظر بگیریم، این ما اینجا باشیم و دوستمون اینجا باشه، نور از دوستمون حرکت میکنه میاد اینجا، بازتاب پیدا میکنه به چشم ما و ما اینجا میبینیمش. پدیده بازتاب هم مثل همون پدیده‌های قبلی با همون نظریه مکانیکی و ذره‌ای بودن نور قابل توجیهه. مثل این میمونه که یه توپو بکوبی تو دیوار و برگرده بره اونوری. یه چیز دیگه هم که در مورد نظریه ذره‌ای رو مخشون بود، این فرض ساختگی و زورچپون بود که این ذرات توی خلا همه جا سرعتشون یکسانه، چه نور بنفش باشه، چه قرمز باشه، چه هر رنگ دیگه‌ای، چه سفید باشه. یعنی انگار همشون هیئتی با یه سرعت خاصی همینجوری حرکت می‌کردن. اینجا بود که مفهوم موج وارد قضیه شد. توی ویدیوهای بعدی راجع به دوگانگی ذره و موج صحبت‌های مفصلی می‌کنیم، ولی برای اینکه یه سرنخ کلی دستتون بیاد، پلیلیست کوانتوم رو و مخصوصا این ویدیو رو ببینید و دنبال کنید تا بتونیم در ادامه با جزئیات بیشتری راجع بهش صحبت کنیم. قراره که اصلا توی این پلیلیست تاریخچه این پدیده و واکنش انسان و نگرشش نسبت به اون رو بررسی کنیم. قبلا توی این ویدیو راجع به اندازه‌گیری سرعت نور صحبت کردم. لطفاً لایک، کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. زنگوله بغل سابسکرایب هم همینطور.